یک کشور سردسیر را تصور کنید که حتی تو سردترین زمستونا هم خونه ها بدون نیاز به گاز و برق گرم میشن و خیابونا بدون حتی یه دونه برفروب تمام برفاشون جمع میشه. این یه داستان تخیلی نیست. اینجا ایسلنده. در حالی که تو سراسر دنیا کشورها دارن با بحران انرژی دست و پنجه نرم میکنن، ایسلند بدون هیچ سوخت فسیلی، حتی زغالسنگ، یکی از پاکترین و پیشرفته ترین سیستم‌های انرژی دنیا را داره. اونم با انرژی پنهان تو دل زمین. بیاد ببینیم که ایسلند چطور از یه جزیره سرد و وابسته به زغالسنگ تبدیل به رهبر جهانی انرژی زمینگرمایی شد و اینکه این تکنولوژی چطور کار میکنه. زمین از صفحاتی تشکیل شده که بهشون صفحات تکتونیکی میگن. تو این نقشه به این خط دقت کنید. به این خط و رأس میانی اقیانوس اطلس میگن. این خط دقیقاً از وسط ایسلند رد میشه و این کشور رو به 2 صفحه تکتونیکی تقسیم میکنه. این 2 صفحه سالی 2.5 سانتیمتر از هم دور میشن. این شکاف باعث میشه که مواد مذاب هسته زمین به سطح زمین بیان، یا به صورت آتشفشان یا به صورت آبهای داغ و جوشان. خب پس این یعنی یه محیط خطرناک و بد برای زندگی. اما گاهی اوقات چیزایی که ما به شکل مشکل میبینیم در واقع یه نعمته. فقط باید از یه زاویه دیگه بهش نگاه کنیم. تو زمانهای قدیم ایسلندی‌ها از این چشمه‌های آب گرم برای شستن لباساشون استفاده می‌کردن. اولین بار سال 1908 میلادی یک کشاورز یه لوله بتونی رو به یه چشمه آب گرم وصل کرد و بخار داغ رو داخل خونش آورد و تو زمستون سرد خونش رو گرم کرد. کم کم انرژی زمینگرمایی به تعدادی از خونه‌ها و مدارس راه پیدا کرد. تو دهه 60 میلادی دولت ایسلند وام‌هایی برای تحقیقات در مورد انرژی زمینگرمایی در نظر گرفت. اما تا سال 1970 همچنان این کشور برای 75% انرژی خودش از زغالسنگ و نفت استفاده می‌کرد. تو سال 1973 کشورهای اوپک به خاطر حمایت آمریکا و غرب از اسرائیل فروش نفت به این کشورها را قطع کردند. این ماجرا به بحران نفتی معروف شد. بحران نفتی باعث شد که قیمت نفت 400% افزایش پیدا کنه. این باعث شد شرایط برای کشورهای غربی سخت بشه. سال 1979 با انقلاب تو ایران و بعد از اون جنگ ایران و عراق مرحله دوم بحران نفتی تو دنیا شروع شد که باعث شد شرایط اقتصادی سخت‌تر هم بشه. ایسلند هم که یک کشور در حال توسعه بود، قاعدتاً خیلی به انرژی نیاز داشت. این فشارها باعث شد که ایسلند به طور جدی به فکر استفاده از انرژی گرمایی زمین بیفته. همونطور که تو این نمودار می‌بینید، در عرض حدود 10 تا 15 سال تولید انرژی گرمایشی از نفت تو کشور ایسلند از 50% به 5% رسید. البته این فقط برای انرژی گرمایشیه. کل انرژی ایسلند که از نفت تولید میشد شامل گرمایشی، تولید برق و سایر استفاده ها در طول 40 سال از 50% به 5% تو دهه 2010 رسید. امروزه حدود 30% برق ایسلند از انرژی زمینگرمایی و حدود 70% اون از نیروگاه‌های آبی تأمین میشه. یعنی تقریباً تمام برق این کشور از منابع تجدیدپذیره. 90% گرمایش خونه‌ها و آب گرم اونا هم از انرژی زمینگرماییه. استفاده خیلی کم از سوخت‌های فسیلی و نفت باعث شده که دیوکسید کربن خیلی کمی تو این کشور تولید بشه که همین منجر به داشتن هوای پاک و سالم شده. فقط همین انرژی گرمایشی خونه‌ها تو ایسلند معادل سوزوندن 646,000 تن نفت در ساله. حالا تصور کنید که از انتشار چه حجمی از گازهای سمی جلوگیری میشه. علاوه بر این انرژی باعث شده که میلیاردها دلار تو هزینه‌های ایسلند صرفه‌جویی بشه. مثلا تو سال 2018 استفاده از انرژی زمینگرمایی به جای نفت برای گرمایش حدود 846 میلیون دلار برای ایسلند صرفه اقتصادی داشته. دقت کنید همه این اعداد و ارقام فقط برای بخش استفاده گرمایشی از این انرژیه. یعنی سود ایسلند خیلی بیشتر از این حرف هاست.
خب حالا چطور این انرژی تبدیل به برق میشه؟ گفتیم که ایسلند روی یکی از فعالترین مناطق زمینگرمایی دنیا قرار داره و این باعث میشه که مواد مذاب هسته زمین به سطح زمین خیلی نزدیک بشن. برای استفاده از این انرژی چاه‌هایی با عمق 1000 تا 3000 متر حفر میکنن تا به لایه‌های داغ زمین برسن. تو بعضی از این نقاط دما تا 200 یا 300 درجه سانتیگراد هم میرسه. آب‌های زیرزمینی که با این سنگ‌های داغ در تماسن تبدیل به بخار یا آب فوق داغ میشن. این بخار یا آب داغ از طریق چاه‌ها به سطح زمین میان. بخاری که روی سطح زمین میاد به سمت توربینا فرستاده میشه و باعث چرخوندن و حرکت توربین میشه. توربینا هم به ژنراتورهای وصلند که برق تولید میکنن. بعد از اینکه بخار انرژی خودش رو از دست داد، به وسیله یه تعداد کندانسور خنک میشه و دوباره تبدیل به آب میشه. این آب دوباره از طریق یه چاه به زمین برمیگرده تا مجددا گرم بشه و این چرخه دائما تکرار میشه. یعنی هدر رفته آب هم ندارن. البته آب داغی که از چاه اولی بیرون میاد یه استفاده دیگه هم داره. اونا این آب رو مستقیما وارد لوله‌های گرمایشی ساختمان‌ها میکنن و خونه‌ها و سایر ساختمان‌ها رو مثل یه شوفاژ طبیعی گرم میکنه. 90% ساختمان‌های ایسلند از این سیستم گرمایشی استفاده میکنن. یه استفاده جالب دیگه اینه که این آب گرم زیر خیابونای شهر جریان پیدا میکنه و برفها و یخ توی خیابونا رو آب میکنه بدون اینکه نیاز باشه کسی کاری انجام بده. ایسلند به خاطر آب و هوای سرد و روزهای کوتاهش به طور طبیعی محل مناسبی برای کشاورزی نیست. اما انرژی زمینگرمایی این مشکل رو هم حل کرده. تو ایسلند گلخونه‌هایی ساختن که با آب گرم و بخار زمینگرمایی گرم میشه و دمای اونا در طول سال همیشه ایدئال باقی میمونه. چون نور طبیعی هم خیلی کم دارن، تو گلخونه‌ها از لامپ‌های LED و نور مصنوعی که با برق همین انرژی کار میکنن استفاده میشه. تو بعضی گلخونه‌ها از گاز دی اکسید کربن که تو نیروگاه‌ها تولید میشه برای رشد سریعتر گیاها استفاده میکنن. شاید بپرسید مگه نگفتی این انرژی هیچ گاز دی اکسید کربنی تولید نمیکنه؟ پس از کجا دی اکسید کربن میارن؟ جواب اینه که وقتی آب از اعماق زمین بالا میاد، یه مقدار از گازهای مختلف از جمله دی اکسید کربن که تو دل زمین هست رو تو خودش حل میکنه و با خودش به سطح زمین میاره که این گازها تو نیروگاه‌ها جدا میشن. البته مقدار این دی اکسید کربن حدود 3% دی اکسید کربنیه که تو نیروگاه‌های سوخت فسیلی تولید میشه که از همین 3% هم توی گلخونه‌هاشون استفاده میکنن. همه اینا باعث شده کشوری که اصلاً برای کشاورزی خوب نبود نه تنها به خودکفایی برسه، حتی صادرات محصولات کشاورزی هم داشته باشه. همه چیزایی که تا الان گفتیم باعث صرفه‌جویی میلیون‌ها دلار تو اقتصاد ایسلند میشه. اما درآمد این کشور از کجاست؟ بزرگترین صنعت این کشور گردشگریه. ایسلند به خاطر چشمه‌های آب گرم و آبفشاناش شهرت جهانی داره. جمعیت ایسلند 380,000 نفره ولی سالانه 2 میلیون نفر توریست داره، یعنی بیش از 5 برابر جمعیتش. یکی از معروفترین استخرهای آب گرم ایسلند بلو لاگونه. این استخر به تنهایی سالانه بیش از 100 میلیون دلار درآمد داره. درآمد ایسلند از بخش گردشگری تو سال 2019 بین 2.5 تا 3 میلیارد دلار بوده. اونا دارن هر روز این تکنولوژی رو ارتقا میدن و دنبال این هستن که چاه‌های عمیق‌تری حفر کنن و به نقاطی با دمای بیشتر و در نتیجه انرژی بیشتر دست پیدا کنن. ایسلندی‌ها تو پروژه‌های زمینگرمایی زیادی تو سطح دنیا به عنوان مشاور فعالیت میکنن. یعنی از طریق این دانشی که پیدا کردن در سطح بین‌المللی هم درآمد دارن.